سلام. سلام. کجا اومدین؟ اومدیم قمصر باغ گل محمدی برای گلابگیری بریم که مرسی از توضیحات مفیدتون. اینجا قمصر کاشانه، باغ گل محمدی، فصل گلابگیریه و ساعت اولیه صبح هستش که این گلا رو میچینن. غنچه های زیبای گل محمدی تو این باغ بزرگ، کاش میشد که عطر بوش هم احساس بکنید. ولی با هم گلا رو ببینیم تا بعد بریم سراغ گلابگیری. بوی گلاب و عطر گل محمدی همه اینجا پیچیده. این گل ها رو میچینن با دستگاه های مخصوص گلابگیری، ازشون گلاب خوش‌طعم کاشان گرفته میشه. خانمان داره میچینه. سلام علیکم. کی دیگه یک دیوانه دیگه پیداست. نگفتم مثل میمونه خوا میگیره؟ خوبی؟ خیلی ممنونم. شکر خدا. خوبه. یه دونه شو سلام علیکم. مرسی. واقعا عطر خوبی داره. خب این باغ گل محمدی که دیدین، حالا سعی میکنم برم جایی که بشه گلابگیری رو به روش سنتی ببینید. با ما همراه باشید. مرسی. خب دوستان اومدیم یکی از باغ‌های گلابگیری که به روش سنتی و 100% طبیعی گلاب میگیرن. گلابای تازه‌ای که چیده شده از همین باغ رو اینجا گلاب میگیرن. بریم که براتون فیلم بگیرم. یه باغ با صفایی هست. این دستگاه‌های گلابگیریه که گلای محمدی تازه چیده شده رو داخلش میذارن و ازش گلاب عالی میگیرن. آقا سلام. خیلی خوش آمدید. خسته نباشین. خیلی خوش آمدید. لطف میکنید یه توضیح بدید به ما راجع به این دستگاه؟ لطف میکنید. مرسی. خیلی خوش آمدید. خیلی متشکرم. زنده این دستگاه دیگه سنتی گلابگیری و عرقیات هستش. تقریبا 70 لیتر آب داخلش میریزیم، 30 کیلو گل میریزیم داخلش. توسط این درشو میبندیم، زیرش روشن میکنیم. توسط این نیچه ها بخارش میره توی این پارچه‌ای که آب در کنار این پارچه هسته. بله. این بخار. اگر آب دور این بخار نباشه، پاش نباشه، تمام بخارش از بین میره. بله. 3 ساعت تا 3 ساعت و نیم طول میکشه این پارچه پر بشه. گلاب 2 آتیش هم همینطوریه. دفعه اول که برداشت کردی میریزی، جنگلش رو میریزی بیرون،
گلاب میریزی، 30 کیلو گل هم میریزی، این گلاب 2 آتیشه میشه. بسیار عالی. بعد چند نوع گلاب داریم فرمودین که به گلاب غلظت‌های مختلف؟ گلاب هستش، بستگی داره مشتری چه گلابی خواسته باشه. گلاب 15 کیلویی هست، 30 کیلویی هست، 2 آتیشه هست. هرچی غلیظتر باشه، غلظتش بیشتر باشه، تختر بهتره. بعضی متاسفانه میگن ما بو میخوایم داشته باشه، نمیگن که طعم چطور داشته باشه. هرچی گلاب طعم داشته باشه، تو حلوا، تو شورزت، تو غذا بریزی، اون موقع عطربوش مشخص میشه که چی هستش. بعد گلاب 2 آتیشه یعنی 2 بار این تختی رو انجام میدی. دفعه اول که گلش رو ریختی، این گلاب رو برداشت کردی، تخلیه میکنی، بعدش 30 کیلو گل میریزی، به جا آبی که میخوای بریزی، این گلاب اولیه رو میریزی، اون میشه 2 آتیشه. بسیار عالی. اون قیمتش خود بالاتر هستش، غلیظتر و بهتر هست. خیلی ممنون از توضیحاتتون. حالا بریم که محصولاتتون رو ببینیم و از شما خرید کنیم. خیلی ممنون. عطر گلاب، عطر گلاب، عطر گلاب. خب از اون داچی‌هایی که فرمودین لطفاً به ما بدین. گلاب 2 آتیشه 30 کیلویی هستش. بله. به به. گلاب خالص خوب. خب امیدوارم لذت برده باشین و بریم که گلابمون رو بگیریم و دوباره شما رو می‌بینیم.